Assalamu alaikum everyone. Welcome to Voice of Hazara News. Please subscribe Voice of Hazara News and press the bell icon, turn on the notification so that you will receive videos and updates from Voice of Hazara News. Hello, Bale, Bale, tambora se, Bale, Bale, hello. با عرض سلام و احترام شب بخیر مهمانای عزیز، خواهرها، برادرای عزیز، شخصیت‌های بزرگ سیاسی که اینجا تشریف دارید، اعضای حزب تحریک انصاف، همه شما خوش آمدید در محفل. لحظات چندی که من در خدمت شما هستم، وقت شما را کوشش کنید خیلی نگیرم. اوضاع صاحب اینجا حضور دارن و حد کافی برای شما نواره می نوازه و می خوانند و هر آنچه که شما خواستین از سبک‌های مختلف. بنابراین از باب پیش درآمد و افتتاحیه و این که هم نوز را تیر کرده باشم و لحظه در خدمت شما باشم، فقط چند پارچه را شروع میکنیم، اما کلم و کلم شما به هر صورت یک پارچه آهنگ آرام برنامه را آغاز کردیم. در لابرای برنامه کوشش کنیم که تلاش داریم که به خواست و سفارت شما برسیم. برای همه شما توفیق و آرزوی سلامتی دارم. آرام باشید. तेरे बमन दीगर के दुनिया हम दर्दस्त, तेरे बमन दीगर के दुनिया हम दर्दस्त, चेहरा शीशे मेरे पैद नमज़न सरदस्त, चेहरा शीशे मेरे पैद नमज़न सरदस्त, पैद नमज़न सरदस्त. بیا کی دلی عاشق همه رنج و فغانه، جوانی شده برباد دوباره که جوانه، جوانی شده برباد دوباره که جوان است، دوباره که جوان است. عزیزم گل امید
که دنیا هم درد است چرا شیشه مهرت به این غم زده سرد است به این غم زده سرد است تو سنگ است و یا عاشق ننگ و یا دوست گناه است که چشمای تو به جنگ و یا دوست گناه است که چشمای تو به جنگ است که چشمای تو به جنگ است تا برد محبت ز دوری تو مرد است فریبان من دیگر که دنیا هم درد است چرا شیشه مهرت به این غم زده سرد است چرا شیشه مهرت به این غم زده سرد است به این غم زده سرد است به این غم زده سرد است یکی از سبک‌های بامیان کجایی یاری شیرینم کجایی کجایی ماه و پروینم کجایی با دنیای غریبی خار و زارم کجایی بی و آیینم کجایی ای نازنینم با پیشی کمتر از خاک زمینم دستایی نایی داری یا جان چرا منی جدایی داری یا جان سر و جانی مرا قربان خود کن اگر نظری خدایی داری یا جان اگر نظری خدایی داری یا جان چرا منی جدایی داری یا جان چرا منی جدایی داری یا جان سر و جانی مرا قربان خود کن اگر نظری خدایی داری یا جان
بشین کمتر از خاک زمینم خدایا دلبرم چون گل شکفتم میانی قلب من تنها نشستم زیروی مهربانی آن گلند آباد چنان عشق را دل خاشی کستم ای نازنینم و بشین کمتر از خاک زمینم در گرمی قیامت پروا به کوثر نشته یک جرعه که نوشم از جویم باری دلبر بیمار کردم مرا چشم خماری دلبر آتش فگنده در دل رنگ انگاری دلبر آتش فگنده در دل رنگ انگاری دلبر آرش و وصل خوبان بلکه زی شوق چشمان آرش و وصل خوبان بلکه زی شوق چشمان هر کس که خوش نشیند در کنار دلبر هر کس که خوش نشیند در کنار دلبر بیمار کردم مرا چشم خماری دلبر آتش فگنده در دل رنگ اناری دلبر آتش فگنده در دل رنگ اناری دلبر آتش فگنده در دل رنگ اناری دلبر ماشاءالله قربان یک چکر شما رو ببریم به سمت دایکنبی صفای شادروان استاد سرمایه سرخوش بوده به روز برای بیشتر صفا برمیگرد به منطقه گرمسیری دایکنبی ببخشید دایکنبی چی گفتم اندکی طرف با بیان میره بعد از پاس خیرد دایکنبی هم باید Chakul bini pilan bolaya yorma sahibi chanda kam kholaya yorma
نشانی موگوی لاغر بیچوده کمر پرینی خوب کالای کمر پرینی خوب کالای Sobreviviste na bandida, estuvastamos pela buziata e toda a minha pela buziata e toda a minha Kuni narman narman kadam meli shikisa narman narman kadam meli shikisa Sobanur bantur be mushkil to koshi guli ummid guli hasil to koshi guli ummid guli hasil to koshi خدا قسمت کنه یار جان نصیب باز چراغی روشنی منزل ما باشی چراغی روشنی منزل ما باشی दिल बबन में तू बंदस बन चुकाया वो बंदी दिल जिगर में न में वो बंदी दिल जिगर में न में दोस्तों मैं उम्मीद करूँ कि अभी रकम नज़्म व डिसिप्लिन و رعایت حال همدیگر و حداقل فرهنگ ششتاد یک مجلس پرشکوه که به مناسبت یوم تأسیس ابو رقم میلان یکی دنبال یکی دیگر شیر و شکر جور شده تا خیر و حوصله تمام گوش بدید. دوستا همین شاعر می‌فرماید در ادامه همین شعر میگه انسان‌ها ساخته شدند تا دوست داشته شوند. انسان‌ها ساخته شدند تا دوست داشته شوند.
ابزارها ساخته شده تا استفاده شود. دلیل اینکه جهان در پی بینظمی است، دلیل اینکه جهان در پی بینظمی است این است که ابزارها دوست داشته می شود و انسانها مورد استفاده قرار می گیرند. دوستان ما و کل دوستان کو که در این جمع غفیر حضور دارند، مربوط تحریک انصاف پاکستان اما در بیجان عمران خان صاحب را قبول کرده در این مسیر قدم برداشتیم. امید مونیم که با حوصله افزایی، با صبر و تحمل یک دیگه را تا آخر این برنامه را خوب پیش ببریم. فکر بودیم که استاد در مرحله آهنگ پشتو رسیده، اصلا پشتوی آهنگ پشتو بیزنه که همه شادتر شود. تشکر و افتخار دی آهنگ پشتو یک چک واقع می‌کنم. دوستای ناظرین، من معذرت بخوام پیش از پیش. پشتو خب ما زبان دوم است دیگه، ما یاد نداریم راستش. ولی اینمی جمعی مثلا مطرح شد که باید پارچه بکنه و یوزاری بتره 4 دقیقه پیش و این تصمیم است که 4-5 دقیقه پیش گرفته شد. حالا هر چه هست فقط نیت مهم است. از ما پذیر که فقط ادای احترام شده باشه برای پشتو زبانهای ما. استاده چرگ پامخ کی جل روشنایی شالوان چمگری استاده چرگ پامخ کی جل روشنایی شالوان چمگری شالوان چمگری میزبان نیدی بل میبینی ارمانونه شالوا چاو گرمیدن شالوا چاو گرمیدن اسنادی چارگل پامخ کی جل روشناییدن شالوا چاو گرمیدن شالوا چاو گرمیدن
شال با چاو گرمیده شال با چاو گرمیده استاد چار گل با مخی جل روشناییده شال با چاو گرمیده شال با چاو گرمیده از محبت شکر ولی قطعا خواسته ها بود معذرت میخواهیم همین طور نفعالی بود برابر Bishinu musalman, dai di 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 da.
از